سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 6 ویتامین برای حل کردن لخته‌های خون که برای جلوگیری از سکته قلبی و مغزی مهمی باشه و همینطور غذاهای جایگزین ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. هر زمان که جراحت یا زخمی در رگ‌های خونی به وجود میاد، خون به متوقف کردن خونریزی کمک میکنه. ولی مشکل اینه که گاهی اوقات این لخته‌ها به درستی حل نمیشه و میتونن وارد جریان خون بشن و در شریان‌ها گیر کرده و جریان طبیعی خون رو مسدود کنند. در واقع این یک مشکل بسیار خطرناکه، چون لخته‌های خون حل نشده میتونن باعث بروز ترومبوز وریدی در پاها شده و باعث سفتی در ماهیچه‌ها بشن. همینطور قرمزی پوست و سیاه‌رگ‌های زیر پوست رو به وجود میارن. لخته خون همچنین میتونه باعث سکته مغزی بشه اگه نزدیک مغز باشه. اگه لخته شدن خون در شریان کرونری به وجود بیاد، وقوع حمله قلبی بسیار زیاد خواهد بود. همینطور آمبولی ریه‌ها مشکل دیگری است که بسته به محل لخته شدن در سیستم عروق خون داره. در این ویدیو فهرستی از 6 ویتامین برتر همراه با غذاهای جایگزین با شما به اشتراک می‌گذاریم و از این طریق به بدن شما کمک میکنه لخته‌های خون رو به طور طبیعی حل بکنه و به عادی سازی جریان خون بدن میپردازه. همچنین در مورد برخی از بهترین غذاها، نکات سبک زندگی و تغییراتی که میتونید برای جلوگیری از لخته شدن خون در رژیم غذایی خودتون ایجاد کنید توضیحاتی خواهیم داد. یادآوری این که واژه‌های ویتامین در این ویدیو به طور گسترده استفاده میشه که شامل مواد معدنی، گیاهان، مکمل‌های غذایی هستند و برای کمک به حل کردن لخته‌های خون استفاده میشن. شماره 1 ویتامین ای میباشه. مواد مغذی که به حل لخته‌های خون و جلوگیری از حملات قلبی، سکته مغزی یا ترومبوز ریه کمک میکنه. لخته‌های خون تهدید کننده هستند و زمانی تشکیل میشن که دیوارهای داخلی شریان‌ها یا رگ‌ها آسیب ببینن یا ملتهب بشن. با این حال ویتامین ای یک آنتی اکسیدان طبیعیه که میتونه از آسیب اکسیداتیو در این رگ‌های خونی محافظت کنه تا از تشکیل لخته‌های خطرناک جلوگیری بشه. در صورت تمایل میتونید روزانه 300 میلی گرم ویتامین ای مصرف کنید. ترجیحاً میتونید ویتامین ای خودتون رو از غذاهایی مانند آووکادو، دانه‌های آفتابگردان، روغن زیتون خالص بکر، فندق، سبزیجات هم دریافت کنید که همگی به رقیق شدن خون کمک میکنن. شماره 2 آنزیمی به نام ناکوکینازه. بدن روزانه به طور مداوم در حال تشکیل لخته‌های خونی جدیده و هر روزه بدن به طور طبیعی لخته‌ها رو در داخل رگ‌های خونی حل میکنه. متاسفانه با افزایش سن و اضافه وزن، مشکلات کبدی یا تغییرات هورمونی، بدن باید تقلای بیشتری کنه تا این لخته‌ها را حل بکنه. برخی از آنزیم‌های طبیعی وجود دارند که میتوان اونها را به عنوان یک مکمل مصرف کرد تا به بدن در حل این لخته‌ها کمک بشه. به عنوان مثال شما میتوانید روزانه 100 میلی گرم ناکوکیناز رو به شکل کپسول مصرف کنید. در واقع آنزیم ناتوکیناز آنزیمی است که در سویای تخمیر شده یافت میشه و نشان داده شده که خون رو رقیق میکنه و پروتئینی به نام فیبرین رو حل میکنه. این ماده‌ایه که بیش از 50% از حجم لخته خون رو تشکیل میده. همچنین میتونید با خوردن آناناس که حاوی بروملینه و به حل شدن لخته‌های خون کمک میکنه این کمبود رو جبران کنید. همچنین آنزیم دیگری که در میوه پاپایا هم یافت میشه همین کار رو انجام میده. همه آنزیم ها طبیعی هستند و به رقیق شدن خون شما کمک میکنه. مهم اینه که در صورت مصرف داروهای رقیق کننده خون ابتدا باید با پزشک خودتون صحبت کنید. شماره 3 مجموعه ویتامین C می باشه. ویتامین C یک ماده مغذی ضروریه که باید به طور منظم در رژیم غذایی خودتون، مخصوصا در غذاهای گیاهی مانند برگ سالاد، سبزیجات، انواع توت‌ها و میوه‌ها مصرف کنید. مطالعات به ما نشان میده افرادی که مبتلا به کمبود ویتامین C بودن در معرض خطر بیشتری برای ایجاد التهاب و پلاک در داخل شریان‌هاشون بودن که خطر تشکیل لخته‌های خونی رو افزایش میده و میتونه جریان خون رو مسدود کرده و باعث سکته یا حمله قلبی بشه.
ویتامین C مهمه از اون جهت که کلاژن صاف داخل تقویت میکنه و به انعطاف پذیری رگ‌ها برای جریان طبیعی خون کمک شایانی میکنه. همینطور خوردن غذاهای مانند کلم ترش، توت فرنگی، فلفل دلمه‌ای و سبزیجات چیلی پایی بهترین راه برای تقویت ویتامین C و شبکه آنتی اکسیدانی در بدن رو تامین میکنه. با این حال مراقب باشید که از مصرف مکمل‌های اسید سوربی بدون نسخه خودداری کنید، زیرا این مکمل‌ها حاوی تنها 5% از کمپلکس واقعی ویتامین C هستند و ممکنه نتیجه مشابهی برای شما به همراه نداشته باشه. اگر تصمیم به مصرف مکمل دارید، مطمئن شوید که از یک مکمل مثل پودر میوه گیلاس استفاده میکنید. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن، همینطور عضو کانال ما بشید. میرسیم به شماره 4. فیتونوتریت ها هستند. فیتونوتریت ها مواد شیمیایی طبیعی هستند که توسط گیاهان ساخته میشن که اغلب به عنوان یک داروی طبیعی در انسان عمل میکنه. همینطور سیر هم حاوی آلیسون، ترکیبی است که خون رو رقیق میکنه و از سفتی دیواره سرخ رگ‌ها جلوگیری میکنه و خطر مرتبط با لخته شدن خون رو کاهش میده. اگه علاقه به خوردن سیر ندارید، میتونید عصاره سیر کهنه شده رو به صورت مکمل با دوز 2400 میلی گرم در روز مصرف کنید. در واقع انجام این کار کمک میکنه تا شریان ها از پلاک پاک بشن. همینطور زردچوبه حاوی کرکمینه که به کنترل قند خون، کاهش التهاب در سیستم عروقی و کاهش احتمال انسداد رگ‌هایی که توسط لخته خون مسدود شده کمک شایانی میکنه. میرسیم به شماره 5. پتاسیم و منیزیم. پتاسیم و منیزیم ضروری ترین مواد معدنی مورد نیاز برای محافظت از عروق قسم قلبی عروقی هستند. اگه فشار خون بالا دارید یا احتباس مایع در بدن بیش از حد شده، نشانگر اینه که فعالیت زیادی ندارید یا ممکنه مقدار زیادی غذاهای نشاسته‌ای یا شیرین مصرف کردید که باعث میشه در معرض خطر بیشتری برای ایجاد لخته شدن خون باشید. در کنار همه اینها، شرایط ایجاد فشار به دیواره شریان و لخته شدن خون و فعال شدن پلاک وضعیت رو بدتر میکنه. بهترین راه برای جلوگیری از این مشکلات مصرف روزانه غذاهای غنی از پتاسیم و منیزیم. مواد غذایی مانند سبزیجات برگدار، کلم پیچ، کلم بروکلی، تربچه، ماهی سالمون و تخم کدو می باشه. با این حال برای تقویت بیشتر میتونید یک پودر الکترولیت به شکل سیترات پتاسیم و سیترات منیزیم رو هم مصرف کنید که میتونید هر روز صبح آنها رو مخلوط کرده و در یک لیوان آب بنوشید. این مواد معدنی برای کاهش تورم به خصوص در پاها و برای کسانی که از ترومبوز وریدی عمقی در پا رنج میبرند بسیار ضروریه. و در نهایت میرسیم به شماره 6 که موادی بسیار مهمه و اون روغن کبد ماهی است. یکی از قوی ترین راه ها برای حمایت از سلامت کلی با افزایش سن، مصرف روزانه یک قاشق چایخوری روغن کبد ماهی بکره که یکی از سالمترین، غنیترین منابع اسیدهای چرب امگا 3 در جهانه که باعث کاهش تریگلیسیرید چربی خون میشه. چربی‌های امگا 3 همچنین به کاهش فشار خون و شل کردن دیواره‌های شریان‌ها کمک میکنه و جریان خون رو روانتر میکنه که خطر سکته، ترومبوز، حملات قلبی یا آمبولی رو کاهش میده. از طرف دیگر میتونید امگا 3 خودتون رو به سادگی با خوردن ساردین کنسرو شده، ماهی آزاد، ماهی خال مخالی، اردو دریافت کنید. راه دیگر برای حل کردن لخته‌های خون علاوه بر استفاده از ویتامین‌ها و درمان‌های طبیعی که تاکنون در مورد اونها صحبت کردیم، راه‌های ساده دیگری هم وجود داره که میتونید لخته‌های خون رو به صورت طبیعی حل کنید. برای مثال، اگر هر چیزی که حاوی تنباکو یا نیکوتین مانند سیگار مصرف میکنید، به علت وجود مواد آدرنالین تشکیل لخته‌های خون رو افزایش میده. اگه ترک سیگار براتون مشکله، حداقل سعی کنید از برخی ویتامین‌های B استفاده کنید، زیرا این ویتامین‌ها میتونه به شما در رفع علائم ترک سیگار کمک کنه.
لخته‌های خونی خطرناکن و زمانی تشکیل میشن که افراد فست فودها و غذاهای فرآوری شده زیادی مصرف میکنن، زیرا این روغنها با روغنهای گیاهی التهابی مانند سویا، کانولا یا روغن ذرت سرخ میشن. بنابراین با استفاده از چربی‌های فرآوری شده کمتر غذاهای سالمتری رو در خانه بپزید. استفاده از روغن نارگیل خام، روغن زیتون بکر یا روغن آووکادو، همه اینها به جلوگیری از تشکیل لخته خون کمک میکنه و بسیار سالمتر از فست فودها هستند. همه غذاهای آماده و فست فود میتونه استروژن رو در بدن افزایش بده که نتیجهش پیدایش خطر لخته‌های خون در بدن میباشه، به خصوص زمانی که برای مدت طولانی نشسته اید، مثلا در هواپیما، اتوبوس یا در تخت خواب که هستید. با این خطرات بیشتر مواجه هستید. سعی کنید ورزش کنید و بدن خود رو تا آنجا که ممکنه حرکت دهید تا جریان خون بهتری داشته باشید. اگه در هواپیما هستید یا در خانه کار میکنید، سعی کنید حداقل هر 1 ساعت بایستید و راه بروید و جوراب‌های فشاری برای سفرهای طولانی استفاده کنید. همچنین توصیه میشه آب بیشتری بنوشید و بدن رو هیدراته نگه دارید. حداقل 1 لیتر آب بنوشید، زیرا این کار میتونه از غلیظ شدن بیش از حد خون و لخته شدن اون در بدن جلوگیری کنه. در نهایت اگر از فشار خون بالا، دیابت، کلسترول بد، حتی استرس مزمن رنج میبرید، بیشتر در معرض خطر ایجاد لخته خون هستید. سعی کنید با حذف غذاهای نشاسته‌ای، شیرین و فرآوری شده تا جایی که میتوانید از رژیم کم کربوهیدرات پیروی کنید. برای تامین ویتامین‌های گروه B به خصوص نیاسین هر روز 2 تا 3 قاشق مخمر مصرف کنید که این کار میتونه رگ‌های خونی رو گشاد و باز کنه تا از انسداد یا لخته شدن خون جلوگیری کنه. اگه نگران این هستید که ممکنه لختگی خون در بدن شما وجود داشته باشه، مطمئن شوید که با پزشک خود صحبت کرده و در درخواست کامل خون یا آزمایش فیبرونوژن و سونوگرافی وریدی رو انجام دهید. دوستان، شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنند. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سرافراز باشید.